أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العلي العظيم. الله رب العزت در این آیات این مسئله را ذکر می کند که وانکحوا الایام، بنکاح بگیرین شما ایاما، ای جمع ایمه است، جمع ایمه است. ایم هر آن کسی را که هر آن زنی را می گوید که او شوهر نداشته باشد و همچنان هر مردی که او زن نداشته باشد. الله رب العزت می فرماید که شما اینا را به نکاح بگیرین، زنهایی که شوهر ندارد اینا را باید به نکاح گرفته شود. منکم از شما، این نکته را که می معنی الله رب العزت به این خاطر که او زنهایی که بی شوهر باشه، خواه از اصل شوهر نداشته باشه یا شوهرش بیمرده باشد، خب به شرطی که منکم از شما باشد، یعنی مومن باشد. و انکحوا الایام، به نکاح بگیرین شما زنهایی را که شوهر ندارد، سواء بکرا او صیبا، والصالحین، و همچنان شما مردهای مومن، یعنی این زنها که میخواهد شوهر بگیرد بکوشد که ای تو مردی را بیابد که او صالح و مومن باشد. من عبادکم، ای عباد جمع عبد است، یعنی ولو که او غلام هم باشد، چنانکه که در آیات دیگر عبد مومن خیر است از عبد کافر، ولو که حسن و زیبایی و مال و مالداری او شما را به تعجب می اندازد. و ایمائکم، او کنیزهای شما که مومن باشه، قطعی چی بکنین؟ نکاح بکنین. با حسن و زیبایی و دولتداری مشرکین متوجه نشین. این یکونوا فقراء، الله وجهش ذکر میکنه شرع زنی بی شوهر باید نکاح بکند با امرای مرد صالح ولو که عبد باشد، و همچنان مرد صالح نکاح بکند با امرای کنیز ولو که او فقیرم باشد. این یکونو، اگر باشد اونها فقراء، مسکین، پیسه نداره، بنگله نداره، مهر زیاد دادن نمیتوانه، خو امید است که به سبب تزوج یک مرد سرمایه‌دار که به همراه یک زنی مسکینه نکاح میکند، نو خداوند ذوالجلال او را غنی می سازد. و یا این مطلب است که شما نکاح بکنین
اگر که بظاهر به دست شما پیسه نیست، مال نیست، خب به سبب نکاح رب ذوالجلال شما را مالدار می سازه. چرا عام خلق وایی میگه دا د مهر پیسې چې دی دا د عثمان غنی د کور دی. دا یو مشهوره مسله ده که یعنی شما ازدواج بکنین با فکر این نباشین که مهر ای را ما داده نمیتانیم. یغنیهم الله، غنی می سازد اونها را الله رب العزت بالتزوج من فضله، بخاطر مهربانی خود. زیرا که غرض در ازدواج است که عفت خود را محفوظ بکند. وقتی که تو به این نیت نکاح میکنی که عفت تو محفوظ قرار بگیرد، خدا مهربان است، نو پیسه مهر برات نصیب میگرداند. الله رب العزت به ایتو طریقه ایماری تو را آدا میکند که هیچ نفهمی. او این مشاهده است محترم، یقین بکنین که به همین نیت که ما در فساد و در فتنه واقع نشویم، اگر که پیسه نداریم با همراه کسی ازدواج میکنه رب ذوالجلال به ایتو از ایتو طریقه مارو مشکلات و مالی او را حل میکنه که او اصلا نمیفهمه که من حیث لا تعلمون، از کجایی که برش علم حاصل نمیشه که کجاست. خداوند ذوالجلال ای را وعده کرده است. ببینین این یکونو فقراء، اگر هستن اونا فقراء یغنیهم الله، غنی می سازد اونا. این قطعی جمله است، جمله خبریه است. او قانون این است که در جمله خبریه که از جانب الله واقع شود، نو در او کذب محال است. کذب در خبر الله محال است. خدا خبر داده که شما بخاطر عفتتان نکاح بکنین و بسبب همین نکاح و ازدواج الله شما را غنی می سازد. والله واسع، الله واسع لخلقه، فراخی کننده است بر بالای مخلوقات خود. علیم بهم، او علم دارد به اونها که ازدواج را به خاطر چی میکنه و نیتش معتبر است که ازدواج را به خاطر این میکنه که از فتنه و از فساد خودداری شود. الله رب العزت می فرماید ولیستعفف الذین لا یجدون نکاحا. تعفف پاک دامنی اختیار بکند که پیسه نداریم، کسی به ما دخترش نمیتا، نو نعوذ بالله من ذلك به مفاسد مختلف خود را عیار بسازا او فساد بکنه. نه، فرض کنیم کسی به تو دختر نمیداد، نو لازم به امرای تو ایست که ولی استعفف، پاک دامنی اختیار کن. کی پاک دامنی اختیار کند؟ الذین، آن کسانی که لا یجدون، نمیابد اونها نکاحا، یعنی اسباب نکاح، ما ینکح به من مهر و نفقة. ای تعفف را از کی اختیار کند؟ از زنا. ولیستعفف عن الزنا، فدامنی اختیار کند از زنا آن کسانی که لا یجدون، نمیابد اونها نکاحا، یعنی اسبابی که او مهر است، نفقه است که قطع او مردم نکاح میکند، نو ایرا نمیابد. تاکی حتی یغنیهم الله، حتی که غنی بسازد اونها را الله تعالی من فضله، از مهربانی خود. نو فتنکحوا، بعد از آن چیکار بکنن؟ نکاح بکنن. بر بالای او خو آیات آسمانی نیامده که تو فقیر در تمام زندگیت می باشی.
ما و شما به سر چشم دیدیم بعضی مردم در یک وقت است که یک لقمه پیدا کرده نمیتواند، لیکن اخلاص میکنه، کار میکنه، بین 3 سال و 4 سال میبینی که صاحب بنگلاها است و پیسه است. مطلقی که انسان در همی وقت ایره میبینه که ما مار داده نمیتانیم، نفقه داده نمیتانیم، نرو به زنا بکشه، خواهش خود را از طریق حرام پورا بکند. الله از همین چیز انسان منع میکند. ولیستعفف، پاک دامنی ضرور بی ضرور، چرا که یہ امر است، امر غایب، یعنی استعفاف واجب است بر بالای مسلمانان. وقتی که پیسه نداره که نکاح بکنه، مهر داده نمیتواند، نو استعفاف بکند. چی معنی؟ یعنی پاک دامنی بکند، پاک دامن قرار بگیرد. از زنا کی الذین آن کسانی که لا یجدون نمیابد اونها نکاحا ای اسباب ما ینکحو به، اسباب او اسبابی که بسبب او مردم نکاح میکند از قبیل مهر و نفقه و غیره، حتی تا او وقت پاک دامنی اختیار بکند، به خدای خود متوجه شود او عارض دعا بکند، حتی یغنیهم الله، که پراخی بیارد الله تعالی بر بالای همین مردمی که مال نداره، مهر نداره، نفقه نداره، من فضله، از مهربانی خود الله زندگی او را فراخ بسازا، مال و جایداد برش نصیب بکند. لفتنکحوا، بس در همی وقت نکاح بکند. الله می فرماید والذین یبتغون الکتاب، آن کسانی که طلب می کند اونها الکتاب مکاتبه را. در عربا خو ای چیزا زیاد بود، هر کس به صدها و به دهها و به 20ها غلام می داشتن. کدام وقت یا غلام می خواست که از امین مولای خود خلاص بکنه، حر بسازه، نو می آمد به پیش مولای خود می گفت که ما را آزاد بکن. خو مفت آزاد نمی کرد، بازو برش می گفت که 1000 درهم بری ما بیتی، ما تو را آزاد می کنیم. و با پیسه که غلام خود را کسی آزاد می کند، ایرا مکاتبه و مکاتب می گوید. بعضی مردمی بودند که اونها این کار نمی کردن، از جمله عبدالله ابن ابی ابن سلول که انتهایی یک منافق کلان بود. ای دو کنیز داشتن، مسیکه و امیمه. ای بدبخت اینا را امید زن را مجبور میکردن با زنا. خو این زنا مفت نه، باید از مردم پیسه بگیره، به همراهش خواهشات مردم پورا بکنه، خواهشات مردم پورا بکنه. بلکه کدام وقت او را مکره می ساختن، چنانی که پسند میاد که ضرور بی ضرور تو روزانه برای ما اینمی قدر پیسه را باید پیدا بکن. نو دو تا زن با پیش پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم آمد، شکایت کرد که بدبخت ہمارا به این چیزا مجبور می سازا. اونا بار بار با عبدالله ابن ابی ابن سلول مراجعه کرده بودن که ما را آزاد بساز، ما برات پیسه میتیم. خوی کار نمیکرد، چرا که او روزانه پیدا داشت. اگر آزاد میکرد، مکاتبه میکرد، او را خب از یک پیسه را میداد، وقتی که او پیسه را روزانه خلاص میکرد بس دیگه دستی خلاص میشد. الله رب العزت میگوید به موالی، به مولاها، اگر غلامهای شما از شما طلب مکاتبه بکنه، این یک وسیله رحمی است، این کار بکنین، از مکاتبه خودداری نکنین، این نیکی است. والذین آن کسانی که
یعنی آن غلامایی که یبتغون طلب میکند از مولای خود الکتابا ما کتابت را که ما را مکاتب بساز در عوض آزادی خود ما برات پیسه میتیم. مما ملکت ایمانکم از آن کسایی که مالک شده است ایمانکم دستای راست شما من العبید والإما کنیز باشه یا غلام باشه که او در ملکیت شما هست او اونا شما مکاتبه میخواد خود را آزاد میکنه به توسط پیسه شما انکار نکنین فکاتبوهم عقد مکاتبه بکنین با امرای اونها جرامت بکنین. ان علمتم فیهم خیرا اگر میدانین شما فیهم در همین عبید و اما خیرا که در او امانت است قدرت علی الکسب است از برای ادای مال کتابت نو آزاد بکنید. بعض وقت یک کسی غریب می باشه او غلام داره غلامش برش کار میکنه روزانه برش چیز پیسه میاره نو روز خود قطعش تیر میکنه. الله رب العزت یک عجیب ذات ظلم را بر هیچ کس وادار نمی پسنده. با مولا گفت که اگر غلام تو عقد مکاتبه میخواد است تو ای را با امرایش بکو خو این شرط را با امرایش ماند که این علمتم فیهم خیرا اگر شما در همین غلام های خود این استعداد میبینین که با کدام پیسه که تو با امرای او مکاتبه میکنی او پیسه را او ادا کرده میتواند، یعنی صاحب کار است جوان است که با 1000 یا با 2000 بار چندی که تو با امرای او عقد مکاتبه کرده ای و نمین عقد مکاتبه تو را ادا کرده میتواند. نو باز در اینجا مراعات مولا را کرد الله رب العزت، زیرا که اگری پیسه هم نداشته باشه او غلام هم صلاحیت پیسه پیدا کردن را نداشته باشه او تو را مکاتب بسازی که برو ما تو را آزاد کردیم با 1000 روپیه او 1000 روپیه را او هم پیدا کرده نمیتونه، این نقصان میشه بکی با مولا. الله رب العزت مراعات ایرام کرد که اگر همی تو باشه نو باز خوب است که در خانه تو باشه، اگر گو مرکبی تو را خو نگاه کرده میتونه. واتوهم من مال الله دیگر چی یک عجیب معاشره است. فرض کنیم یک غلام با امرای مولای خود عقد مکاتبه کرد خوب پیسه کردن پیدا کرده نمیتونه که من عقد مکاتبه را برشان بیتا خود حر بسازه آزاد بسازه. نوی یک قسم با عامه مسلمان الله رب العزت خطاب میکنه، فهمیدی که فلانی حاجی صاحب غلام خود را با 1000 روپیه مکاتب ساخته است و او هم 1000 پیسه را پیدا کرده نمیتونه که بری او بیتا. نو با مسلمان میگه که شما از خیر و خیرات و زکات خود بری او بیتین تا اینکه او مالک 1000 درهم شود که او را به مولای خود بیتا او بازان از دست مولا او آزاد قرار بگیرد. این تو یک معاشره الله رب العزت برپا میکنه که در او مکمل ترحم و خیر خواهی است. واتوهم بیتین شما همین غلام ها را من مال الله از مال الله که لازم شده است بر بالای شما الذی آتاکم آن مال کی داد است الله رب العزت شما را ما یستعینون به فی اداء ما التزموه علیهم. بیتین از مال زکات و صدقات خود برای همین غلام یا برای همین کنیز که او را به مولای خود بیتا او از مولا خود آزاد بسازد. الله می فرماید ولا تکرهوا فتياتكم مجبور نسازین شما فتياتكم کنیزهای خود را علی البغاء بر زنا. پیشتر براتان گفتیم
که عبدالله ابن ابی ابن سلول دو کنیز داشتن، مسیکه و امیمه. ایرا بزور مجبور میکردن بر زنا که بروین امروز در سرت نمی قدر پیسه لازم است که باید پیش ما بیاری. اونا بیچاره مجبور می شدن با امرای مردم بیگانه به فعل بد گرفتار می شد، از اونا پیسه می گرفت، شو با عبدالله ابن ابی ابن سلول می آوردن. الله رب العزت گفت که این کار برتان گفتیم که واردو از این چیز به عذاب آمد، به تکلیف آمد. نو پیش نبی علیه السلام آمد، حال خود را برشان بیان کردن. الله رب العزت این آیت را نازل کرد: ولا تکرهوا فتياتكم، مجبور مسازین شما فتياتكم کنیزهای خود را علی البغاء ای علی الزنا ان اردنا تحصنا، اگر اراده دارد همین زنها پاک دامنی را. در اصطلاح مفسرین این قید اعتراضی نیست، احترازی قید نیست، این قید اتفاقی است. به این معنی که شان مسلمان است، خواه حر باشه خواه عبد باشه، خواه حر باشه او خواه کنیز باشه، که مسلمان باشه نو شان او است که او زنا نمی کنه. این اردنا تحسنا، ورنه این معنی نیست اگر این زنا تحسن اراده نداشت، یعنی پاک دامنی را اراده نکردن او را باز مجبور بسازین، این خو معنی نداره. یک زنی که خودش به فحشا مبتلا باشه، اراده تحسن نداشته باشه، او باز اکراه چه معنی داره؟ در حقیقت هیچ معنی نداره، او بیز کار میکنه دیگه. فکرتان رسید؟ الله رب العزت این قید اتفاقی را ذکر کرنگی است که شان مسلمان است که او عفیف می باشد، او اراده زنا را نداره. لتبتغوا که طلب کنی شما او مولاها عرض الحیات الدنیای، سامانی زندگی دنیا کی مال است. ومن یکرههن فإن الله من بعد اکراههن غفور رحیم. یا هم در حق همین عبدالله ابن ابی ابن سلول نازل شده است که اینا جواری و کنیزهای خود را بسر همی زنا مجبور می ساختن، اونا خود صلاحیت نداشتن. معنی این است که بعد از اکراه اگر این زنا نعوذ بالله من ذالک بخاطر مجبوری خود را از عذاب مولا خلاص کردن با کسی بدکاری بکنه، زنا بکنه، نو شاید رب کائنات را ببخشه. حتی یک زنی که بزور به همراهش زنا شود، اگر که او محسنان باشد نو حد از او ساقط است، در سر او حد جاری نمیشه. اکراه بسیار معاصر است. و من یکرههن، کسی که مجبور می سازد کنیزهای خود را بر بالای زنا، نو فإن الله، و تحقیق الله تعالی من بعد اکراههن، بعد از اکراه همین زنها بر زنا، نو غفور رحیم، مغفرت کننده است. لهن لهم و لهن، اگر مرد را مجبور بر زنا کرد خدا مهربان سور شاید ببخشد، اگر زن را کرد رحیم بهن، رحیم است به همین زنها که او مجبور شده است، به خاطر مجبوری عملی بد کرده است. ولقد، الله رب العزت می فرماید ولقد انزلنا، بتحقیق نازل کرده ما الیکم بطرف شما آیاتها مبینات یا مبینات، مفعول او بالکسر و بالفتح اردو خوانده شده است. آیات مبینات
वाज़े कुनंदा, वाज़े करदा शुदा, व मसलन मिनल्लज़ीना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में फरमाया, ए मोमिना, नाजिल कर दे माँ इलैकुम बतरफ शुमा आयातिन, आयाताई के मुबय्यिनातस, वाज़ेह कुनंदास के जिना कारी बदास, या मुबय्यिनातिन बयान करदा शुदा। व नाजिल कर दे माँ बराए तरफ शुमा मसलन यक मिसाल रा, ए खबरन अजीब, या खबर अजीब क्यों हुआ, खबर आयशा रज़ियल्लाहु ताला कि मसला इफ्कास मिनल्लज़ीना आज़ान कसानी की खलौ तीर शुदास मिन क़ब्लिकुम पेश शुमा का खबरी यूसुफ अलैहिस्सलाम व मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इकुल खबरोस क्यों नारा मर्दुम दावत या मुतहम बज़िना साख्तन, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और रब्बुल इंसानियत वाज़ेह करदन कि यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम हरगिज़ इरादे हमिन खबासत रहा दरा न करदन बहमराई ज़ुलैखा व मरियम हम चुनिन पाक दामन बुदन, अगर कि कम उरा मुतहम बई करदन के नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक ओ दुशेज़ा बुद दुख्तरी बुद के असलन शौहर न करदा बुद, लेकिन बच्चा पैदा शो यक दफा कुल कौम बतरफ वो इल्गार करदन गोत कि या मरियम मा हाज़ा, इस चीज़ की तो बेशौहर बच्चा पैदा कर रही। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में फरमाया व मौइज़तन, दर ई मौइज़ाम आस चुनार की दर्स आयात इफ्तीर शुद ला तअखुज़कुम बिहिमा राफ़तुन फ़ी दीनिल्लाह, फांदास सख्त बिज़निन उन्हारा कसाई की कज़ब में कुनत बमुहसनात मौइज़ास की उनारा सख्त बुज़निन की दिगा मर्दम अजी खुददारी बुकुनत लिलमुत्तक़ीन, मौइज़ो फंहास अज बराए मुत्तक़ीन। ये आयात की ला ताख़ुज़कुम बिहिमा राफ़तुन फ़ी दीनिल्लाह, ये मौइज़ास अज बराए मर्दम की तक़वा दारा तख़सीसी मुत्तक़ीन राकार लिअन्नहुम मुंतफ़िऊन बिही, ज़ेरान की आज आयाती क़ुरआनी की नफ़ में गिरत आओ इंसान मुतवज्जी में साजत वो खसीरा मुतवज्जी में साजत कि वो दर दिलश यक नवी अस्तक़वा मौजूद बाशा फ़िक्र दाश्ता बाशा, अमा मर्दुम की तक़वा न दरा अद यक गोश में शनवा दस गोश दिगर इसमें बराया दिगा एक पैदा बरी उलाना में कुनदा व मौइज़तन नसीहतस लिलमुत्तक़ीन, अज बराए मुत्तक़ीन लिअन्नहुम यंतफ़िऊन बिहा, ज़ेरा कि आयात बय्यिनात फ़ायदा की में गिरा मुत्तक़ा में गिरा ओ दर दिल खुद जाय में ताम तर्क अमल बना बमुखालिफ आयात में कुनत नो बखिलाफ मर्दम के ओ बेफ़िक्रस इस फिक्र न दारा नो ना अज़ियब गुशमिशन वज़ गुश दिगे इसमें बराया खुदावंद ज़ल जलाल हम मुसलमान आरा मुत्तक़ी बिसाज़त वक़्त के आयाताए क़ुरआन और अहकाम क़ुरआन रामीश नवात और दर दिल जाय बिता और बहु अमल बिकुनत। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।